با درود به بینندگان عزیز آن سوی خبر در تلویزیون ایران فردا، گاهی اوقات از من میپرسید چرا آن سوی خبر؟ من از ابتدا براتون گفتم هدفم این بود که خبر ما متفاوت باشه با بقیه خبرها، چون ما که میدان رقابت رو ترک میکنیم، چون جای رقابت نیست، نه با بی بی سی نه با رادیو فردا. به هر حال اون امکاناتی که اونجا وجود داره و ساعت به ساعت شما رو در جریان خبرها گذاشتن، این کار اشتباهیه ما دنبالش باشیم. و طرحایی هم در دست داریم که به زودی خواهید دید که تمرکزمون رو روی یک یا دو خبر میدیم با اظهار نظر کارشناسان. به هر حال تا آن روز چند روز خبر میشنوید و یکی دو روز آن سوی خبر. پرزنت حجت الاسلام دکتر، حالا نمیدونم کدومش رو اول بذاریم، حسن روحانی رئیس جمهوری اسلامی که به هرمزگان سفر کرده، در سخنانی از وجود فساد در کشور انتقاد کرد و کلاهبرداری 3000 میلیارد تومانی را به مراتب بیشتر از آنچه گفته میشد دانست. وی در سخنانی بدون اشاره به نام بابک زنجانی گفت که بخش بزرگی از بدهی 2.6 میلیارد دلاری وی در زمان ریاست جمهوری محمود احمدی نژاد به شکل پول نقد به او داده شده تا بتواند بدهی های ایران را پرداخت کند. خبرگزاری ایسنا، دانشجویان سابق یا لاحق، به نقل از حسن روحانی گزارش داده که ایشان با بیان اینکه عده‌ای در کشور سختی میکشند و دچار مشکل هستند و عده‌ای با حیله پول بیت المال را برداشتن، میگوید زمانی که بحث فساد 3000 میلیارد تومانی مطرح بود دهانها از این میزان باز بود، اکنون با 9000 میلیارد تومان چه کنیم؟ ای کاش آقای روحانی اسمها را میگفت و مردم میدانستند که چه کسانی راندخاران بزرگ نظام ولایت فقیه هستند. بعد از انقلاب یکی از کسانی که دستگیر و اعدام شد و اعدامش اشک به چشم میلیون ها ایرانی آورد، به ویژه آنها که عاشقانه گربه نشسته به دیوار آسیا را دوست داشتند، زنده یاد عباس علی خلعتبری وزیر امور خارجه بود. خلعتبری نواده محمد ولی خان سپهدار تنکابنی، نواده مردی که در مشروطه نقش بزرگی بازی کرد در حالی که محمد علی شاه او را حاکم کرده بود، در آغاز انقلاب به دست آقای خلخالی افتاد. از جمله جرم‌های او امضای موافقتنامه 1975 الجزیره بین شاه و صدام حسین بود. نکته جالب‌تر این که بسیاری از نیروهای چپ در بیانیه‌هایی که می‌دادند شاه را محکوم می‌کردند که عراق رو با فشار وادار کرده حاکمیت ایران رو بر شط العرب به رسمیت بشناسه. حالا 35 سال بعد از انقلاب آقای دکتر محمد جواد ظریف وزیر امور خارجه جمهوری اسلامی با افتخار میگوید که ایران و عراق درباره اجرای موافقتنامه 75 و کار در شط العرب به توافق رسیدن. آقای ظریف در کنفرانس مطبوعاتی با هوشیار زیباری، همتای عراقی خود که به تهران سفر کرده، میگوید این توافق را خبری خوشحال کننده میدانیم. در مورد جزئیات البته ایشان توضیح نداد. توافقنامه 75 معروف به پیمان الجزایر در سال 1975-1153 در الجزیره میان عباس علی خلعتبری و سعدون حمادی وزرای خارجه ایران و عراق امضا و بعد به امضای پادشاه و صدام حسین که اون وقت معاون رئیس جمهوری بود رسید. خلعتبری در فروردین 58 از جمله به اتهام امضای همین توافقنامه به حکم دادگاه انقلاب اسلامی مفسد و فی الارض و محارب با خدا شناخته شد و اعدام کرد. آقای قشقاوی معرف حضورتون هست، چه اون زمان که سفیر جمهوری اسلامی در سوئد بودن، در رسانه ها ظاهر می شدن، حتی با رسانه های مخالف حرف می زدن
و می گفتند که موفق شدند از 150 هزار ایرانی مقیم سوئد 100 هزار نفر رو به ایران بازگردانند که برن سفر کنند. و همین مسئله سوالی شده بود، مقامات سوئد یک بار در اونجا از من سوال کردند چگونه است که این ایرانی ها که میان پناهنده میشن همه جانشون در خطر، همشون زندان بودن، شکنجه شدن، اما به محض اینکه گذرنامه سوئدیشون رو میگیرن و گذرنامه ایرانیشون هم پس داده میشه به ایران سفر میکنن. آقای قشقاوی الان معاون وزیر امور خارجه است، بعد از مدتی سخنگو بودن. ایشان میگوید تعداد ایرانیان خارج از کشور حدود 5 میلیون نفره. چقدر کم. از یک ملت 75 میلیون 5 میلیونش در خارجه و از یک ملت 35 میلیونی در قبل از انقلاب 35 هزار نفرش هم در خارج نبود. او برای چندمین بار از ایرانیان خارج از کشور خواست به کشور بازگردن، لابد تا سرنوشت نابغه ایرانی که از بلژیک به کشور بازگشت و دستگیرش کردن چون حاضر به جاسوسی نشد برای اونها هم تکرار بشه. آقای قشقایی در یک گفتگوی تلویزیونی گفت این سیاست و تأکید پرزیدنت روحانی است به گونه ای عمل شود که درها باز شود تا ترسهای کاذب کنار برود و ایرانیان به کشور بیاید. معاون کنسولی امور مجلس و ایرانیان وزیر امور خارجه گفت 96% ایرانیان خارج از کشور در سفارتخانه های ما پرونده کنسولی دارند. 96%. آیین پناهندگان ببین چه ارقامی دارن ارائه میدن. 70% آنها نیز به کشور رفت و آمد دارن. شگفتا. در حدود 30% پرونده تشکیل داده یا ندادن. اما به دلیل ترسهای کاذب و فضاسازیهای صورت گرفته میترسن که برای ارتباط با این تعداد از ایرانیان عزیز ایمیلی را در نظر گرفتیم تا بتوانیم آنها را به کشور جذب کنیم. قشقاوی با تأکید بر اینکه اپوزیسیون در شدیدترین حالت آن بین همه ایرانیان خارج از کشور تنها بین 3-4% هستند گفت اکثریت ایرانیان خارج از کشور علاقمند به توسعه ملی و خوشاوازگی ایرانیان هستند و آن را مطالبه می کنند. ایران را دوست دارند و کمک هم می کنند. آقای قشقاوی می گوید به طیفی که تردید دارند گفته این که ایمیل بزنید و اگر ترس کاذبی وجود دارد ابهام را برای آنان برطرف میکنیم. برخی این ترس ها ناشی از القاعات است و واقعیت ندارد که باید اینها را از بین ببریم. ایرانیان خارج از کشور افتخار ما هستند. قشقاوی گفت 400 میلیارد دلار سرمایه ایرانیان فقط در آمریکا و کانادا است. حالا معلوم شد چرا علاقمندان ایرانیان برگردند و سرمایه های فراوانی در دیگر نقاط جهان نیست وجود دارد. اینها باید به ایران بیایند و در سرزمین خودشان سرمایه گذاری بکنند. لابد مثل اون ایرانی عزیزی که رفت در کیش هتل ساخت و پوستش رو کندن، حتی دلفینایی رو که آورده بود گفتن جاسوسه. بله گفته از این ایمیل استقبال خوبی شده. آقای قشقاوی در حالی این سخنان رو میگوید که در ماهای اخیر چند تن از فعالان دانشجویی و مدنی که به کشور بازگشتن از جمله آقای میردامادی که نوه خواهر آقای خامنه ای هم هست بازداشت، توقیف گذرنامه و اعلام ممنوع الخروجی و ربایش سرنوشت آنها بوده است. نکته رو که اینجا میخوام بگم بسیار قابل اهمیته. 3-4% ایرانیان خارج از کشور اپوزیسیونه. این آمار رو من دارم. آقای قشقاوی از کجا آورده؟ اگر آقای قشقاوی راست بگوید وای به حال ما، و اگر دروغ هم بگوید باز هم وای به حال ما که نظامی سرش رو در خاک کرده، در رمل یا در برف و پشت خود رو هوا کرده و نمیدونه که میزان نفرت از این نظام تا چه حده و چند درصد از مردم چرا اصولا ایران ترک کردن به خارج اومدن، به خاطر اینکه اون فضا رو نمیتونن تحمل بکنن و در خود کشورم میزان علاقمندی به نظام، ای کاش نظام اعتقاد داشت و یک صندوق رأی میگذاشت تا مردم برن رأی بدن آیا ملت ایران ولایت فقیه و حکومت آخوندی رو میخواد یا نه. ای کاش چنین آزادی وجود داشت، اون وقت رژیم میفهمید که مردم چقدر بهش علاقه دارن. آقای علی اکبر ولایتی هم که وزیر خارجه اسبق بوده
مشاور ارشد آیت الله خامنه ای در امور بین المللی گفته به صرف اطلاع رسانی به مردم نمیتوان اسرار نظام را در مذاکرات هسته ای فاش کرد. مگه نظام اسراری هم داره؟ نظام که اوریانه، که آمریکا و اسرائیل اونه که شب و روز دارن تماشاش میکنن. آقای ولایتی در برنامه تلویزیون شب آفتابی افزود باید به نحوی در اطلاع رسانی درباره روند مذاکرات هسته ای عمل کرد که هم به مناظره داخلی تبدیل نشود و همین که اطلاعاتی هم داده باشه. به گفت ملت ما بیگانه نیستند که مسئولان آنها را در جریان روند مذاکرات هسته‌ای قرار ندهند، اما با گفتن این مسائل برای مردم کشورهای دیگر هم مطلع می شود. عجب اظهار نظر مضحکی این اسرار اتمی که شما دارید در مذاکرات میگویید، اون کشورها هم مطلع میشن، همه اونا هم به متحدانشون خبر میدن. به نظر میرسد اظهارات مشاور ارشد نایب امام زمان در واکنش به انتقادهایی است مبنی بر خودداری دولت حسن روحانی از انتشار متن کامل توافقنامه ژنو. محافظه‌کاران تندرو در دو ماه گذشته بارها از تیم مذاکره کننده هسته‌ای خواستند دست کم متن کامل این توافقنامه را در اختیار نمایندگان مجلس قرار دهند. بنده حواله‌شون میدم، برید سایت کاخ سفید وایت هاوس، دیتیل جزئیات همه رو براتون نوشته است. برگردیم باز به استان هرمزگان سراغ آقای روحانی. ایشون دعوت کرده از سرمایه گذاران خارجی و ایرانیان مقیم خارج، حرفای آقای قشقاوی به نوعی دیگری تکرار میشه، برای سرمایه گذاری در جمهوری اسلامی، گفت آغوش کشور به روی ایرانیان خارج از کشور باز است و آغوش اوین البته بازتر. دعوت آقای روحانی برای سرمایه گذاری در ایران در حالی است که بر اساس گزارش کارشناسان اقتصادی ایران یکی از ناامن‌ترین کشورها برای سرمایه گذاری است. حتی با آمدن آقای روحانی و علی‌رغم توافق ژنو و وعده و وعیدها، ریسک سرمایه گذاری در ایران پایین نیامده است. گزارشی داریم در این زمینه، به اون توجه فرمایید. حسن روحانی در دومین روز سفر خود به استان هرمزگان در جمع فعالان اقتصادی گفت آغوش کشور به روی ایرانیان خارج از کشور باز است و ما آماده استفاده از نظرات آنان در راستای رشد و شکوفایی کشور هستیم. به گزارش خبرگزاری ایرنا، روحانی افزود امیدوارم فعالان اقتصادی ایرانی خارج از کشور بتوانند برای آبادانی هرچه بیشتر ایران سرمایه گذاری کنند و همزمان موجب هدایت سرمایه‌های خارجی و ورود تخصص‌های گوناگون به کشور شوند. رئیس جمهوری ایران در ادامه گفت که دولت او اعتقاد دارد اقتصاد باید در اختیار مردم و کارآفرینان باشد. وی افزود اولویت دولت در راستای شکوفایی بخش خصوصی بر حضور ایرانیان داخل و خارج از کشور است و دولت از حضور همه سرمایه‌گذاران خارجی به خصوص ایرانیان حمایت کرده و تسهیل کننده این روند خواهد بود. حسن روحانی گفت که تلاش دولت 11 هم بر این است که بتواند فضای اقتصادی را قابل پیش بینی کند. روحانی در روز نخست سفر خود به هرمزگان هم گفته بود که جمهوری اسلامی باید برای یک تحول بزرگ در مسائل اقتصادی، سیاسی، فرهنگی و سیاست خارجی آماده شود. وی در تشریح این تحول در عرصه اقتصادی به تسهیلاتی برای صادرات کالاهای ایرانی، توسعه تولید فرآورده‌های نفتی، پالایشگاهی پتروشیمی و افزایش فعالیت مناطق آزاد و مناطق ویژه اقتصادی اشاره کرد. روحانی با بیان اینکه وقتی تحریم‌ها برداشته شود، فشارها بر مردم نیز کاهش می‌یابد گفت فشار تحریم بر دوش مردم است. من در دیدار با سران کشورهای اروپایی گفتم که تحریم نه تنها غیر قانونی بوده بلکه ضد حقوق بشری هم بوده است. داروها گرانتر به بیمار و بیمارستان ها میرسد و گاهی اوقات اصلا به دست بیمارستان ها نمیرسد. آقای روحانی همچنین به موضوع تورم پرداخت و گفت من میدانم تورم 43% چیست. میدانم وقتی جنسی 43% گرانتر در اختیار مردم نسبت به سال گذشته قرار میگیرد، یعنی سختی و فشارش بر دوش همه مردم است. یعنی بیکاری در جامعه افزایش پیدا می کند و فشار بر خانواده ها بیشتر می شود. رئیس جمهوری با تأکید بر اینکه تلاش دولت از اولین روزهای آغاز به کارش این بوده که
قدم به قدم فشارها را کاهش دهد گفت این دولت با تورم 43% کار خود را شروع و این آمار امروز 33% است. رساندن 43 به 33 کار بسیار بزرگی است. البته هنوز گرانی ها وجود دارد و باید جلوتر برویم و خیلی کار کنیم و باید این آمار را تا سال آینده به 25 سپس به 18 و 12 برسانیم تا زندگی معمولی صورت گیرد و این کار یک روزه نیست. اما کار شروع شد و درست شروع شده و ما در مسیر درست قرار داریم. در همین حال سخنگوی دولت ایران هم شب گذشته و در یک برنامه تلویزیونی از کاهش نرخ تورم در بهمن ماه امسال به میزان 3% خبر داد. نرخ تورم در سال اول ریاست جمهوری احمدی نژاد 10.4% بود. اما با اوج گرفتن نقدینگی، تحریم‌های بین‌المللی و افت ارزش ریال، نرخ تورم به صورت چشمگیری افزایش یافت. دولت روحانی از زمانی که سکان اجرایی کشور را در اختیار گرفته، توانسته است اندکی جلوی رشد لجام گسیخته نرخ تورم را بگیرد. دولت روحانی قول داده است که نرخ تورم را در سال آینده به 25% کاهش دهد. اما به اعتقاد کارشناسان اقتصادی بعید به نظر می رسد وی بتواند در این کار موفق شود. آقای روحانی و بسیاری از مسئولان دولت ایشون حرف که میزنن مثل اپوزیسیون حرف میزنن. دردها رو میگن، تورم در کشور است. البته اونایی که بهشون گزارش میدن تورم 10% اومده پایین دروغ میگن. شما نگاه کنید وقتی نرخ دلار و پوند باز بالا میره و پوند به 5100 تومان و دلار به 3000 تومان میرسه، این نشان دهنده اینه که تورم مهار نشده، نشان دهنده اینه که بازار حالت سالمی نداره. اما مردم آقای روحانی رو انتخاب نکردن روزه براشون بخونه. ایشون باید کار رو انجام بده و کار انجام دادن. باید تیم اقتصادی ایشون که نسبتاً تیم قوی و نسبتاً هم صالح هست با معیارهای جمهوری اسلامی، باید اختیار داشته باشه که بتونه کار کنه. و اولین کارش اینه که بتواند از میلیاردها دلاری که در اختیار نایب امام زمان هست مالیات بگیره و این پولها به سوریه نره. اخیراً دوباره شنیدیم که 2 میلیارد دلار دیگر بانک مرکزی به سوریه حواله کرد. با این بزد و بخشش ها و تروریست ها رو تقویت کردن انسان نمیتونه اقتصاد کشورش رو نجات بده. به سوریه اشاره کردم. ارتش این کشور با کمک عناصر حزب الله و یه مش تروریست دیگر در کمینی در منطقه بوته شرقی، جایی که مخالفان پایگاه قدرتمندی دارن، ادعا کردن 175 تن از افراد مسلح که مال ارتش آزاد هستن به قتل رسوندن. بوته شرقی پیش از این شاهد کشتارهای دست جمعی مختلفی با سلاح‌های گرم و سرد و از جمله شیمیایی بوده است. در تابستان 2013 طی حمله شیمیایی ارتش اسد به این منطقه بیش از 1000 تن کودک و زن و پیر کشته شد. در خبر دیگری در رابطه با سوریه، سخنگوی آقای بانکیمون دبیر کل سازمان ملل به نقل از نماینده ویژه سازمان ملل در کمیته مشترک محو سلاح‌های شیمیایی سوریه اعلام کرد که 4 محموله از تصحیحات شیمیایی سوریه گاز خردل برای نابودی به آبهای آزاد فرستاده شده. مارتین نسیرکی سخنگوی بانکیمون در این خصوص گفته که زیگفرید کرک نماینده دبیر کل سازمان ملل در کمیته مشترک امهای سلاح‌های شیمیایی ضمن اعلام این خبر از مسئولین دولت سوریه خواسته است به تلاش‌های خود برای تکمیل عملیات امهای این سلاح‌ها در موعد تعیین شده ادامه دهند. در سپتامبر سال گذشته دولت سوریه تحت فشار بین‌المللی و وحشت از حمله نظامی موافقت کرد که حداکثر تا پایان ماه ژوئن 2014 با همکاری کمیته مشترک امهای سلاح‌های شیمیایی در سوریه عملیات نابودی این سلاح‌ها را به پایان برساند. با این وجود در هفته‌های گذشته اخباری از عدم همکاری دولت سوریه برای نابودی سلاح‌های شیمیایی منتشر شد. آقای جان کری وزیر امور خارجه ایالات متحده
به روسیه درباره هر گونه مداخله نظامی در اوکراین هشدار داده است. به گزارش خبرگزاری رویتر، آقای کری اقدام نظامی احتمالی روسیه در اوکراین را اشتباهی بزرگ توصیف کرد. روس‌ها ناراحتند. روس‌ها عملاً پایگاه بزرگی رو دارن از دست میدن که راه ارتباطی اونها با آبهای گرم از آنجا میگذره. آقای رئیس جمهوری که فراری است و کسانی که چندان روی خوشی به روسیه نشان ندادهن قدرت رو در دست گرفتن. گزارشی داریم در این زمینه، توجه شما رو به اون جلب میکنم. جان کری وزیر امور خارجه آمریکا با یادآوری مواضع روسیه در مخالفت با مداخله نظامی در کشورهای سوریه، لیبی و برخی نقاط دیگر خطاب به مقامات مسکو گفت بسیار مهم است که به آن هشدارها درباره عدم دخالت نظامی توجه کنید. هشدارهای وزیر امور خارجه آمریکا پس از دستور ولادیمیر پوتین در برگزاری یک مانور نظامی گسترده در غرب روسیه بیان می شود. جان کری در این حال از بررسی اعطای وامی 1 میلیارد دلاری توسط واشنگتن به دولت تازه اوکراین خبر داد. وزیر امور خارجه آمریکا همچنین اعلام کرد که واشنگتن و مسکو نمی خواهند به دلیل آنچه که در اوکراین رخ می دهد وارد جنگ سرد شوند. در رویدادی دیگر، رسانه‌های غربی روسیه از وقوع انفجار شدید در مقابل پارلمان منطقه خودمختار کریمه در جنوب اوکراین در جریان تظاهرات مخالفان و طرفداران حکومت جدید اوکراین خبر دادند. در این گزارش‌ها گفته شده است انفجار ساعت 17:40 بعد از ظهر عصر روز گذشته به وقت مسکو رخ داد و در هنگام وقوع آن صدها نفر در تظاهرات مقابل ساختمان پارلمان شرکت داشتند. به گزارش رسانه‌های روسی وضعیت در مقابل ساختمان پارلمان کریمه از کنترل خارج شده است و روس‌ها و تاتارها به زد و خورد با یکدیگر می‌پردازند و روس تبارها از نزدیکی ساختمان کنار رانده شدند. در تحول دیگر، آرسنی یاتسنیوک از رهبران مخالفان در اوکراین و رهبر فراکسیون حزب سرزمین پدری در پارلمان برای تشکیل دولت جدید به پارلمان این کشور معرفی شد. الکسان تورچنیوف رئیس جمهوری موقت و رئیس پارلمان همراه دیگر رهبران مخالفان در حضور صدها هزار تن در میدان مرکزی شهر کیف گفت کابینه جدید امروز پنجشنبه به رأی پارلمان گذاشته می شود. آنتولی دشتیتسا دیپلماتی که با اعتراض‌ها ابراز همبستگی کرده بود نیز به عنوان وزیر خارجه معرفی شده است. رئیس جمهوری موقت اوکراین گفت دولت وحدت ملی باید تصمیم‌های سختی برای جلوگیری از به تعویق افتادن بازپرداخت بدهی‌های این کشور، جلب اعتماد اعتباردهندگان و سرمایه‌گذاران و تضمین زندگی عادی برای مردم اوکراین بگیرد. در تحول دیگر، سرگئی لاوروف وزیر خارجه روسیه در دیدار خود با سفرای 28 کشور عضو اتحادیه اروپا در بروکسل علاوه بر روابط دو جانبه تحولات اوکراین را مورد بحث و بررسی قرار داد. وزارت خارجه روسیه در اعلامیه منتشر شده در رابطه با این دیدار اعلام کرد که لاوروف روابط مسکو و بروکسل را با توجه به نشست ماه ژانویه روسیه و اتحادیه اروپا مورد ارزیابی قرار داده و بر آمادگی روسیه برای گسترش همکاری درازمدت و سودمند با اتحادیه اروپا تاکید کرده است. بر اساس این اعلامیه، بحران اوکراین در دورنمای تحول آن یکی از موضوعات مورد بحث در این دیدار است. و در خبری دیگر، دادستان موقت اوکراین اعلام کرد که درخواست صدور حکم جلب بین المللی ویکتور یانوکوویچ رئیس جمهوری برکنار شده و همچنین وزیر کشور سابق را کردند. محل اختفای این مقام سابق هنوز مشخص نیست. پارلمان اوکراین روز سه‌شنبه با اکثریت مطلق آرا رأی داد که رئیس جمهوری برکنار شده و فراری همراه وزیر سابق کشور و دادستان کل پیشین به دادگاه بین‌المللی جنایی در لاهه تحویل داده شوند. مقام‌های جدید اوکراین می‌گویند بیش از 100 نفر در جریان اعتراض‌های ضد دولت سابق کشته شدند. از اوکراین به عراق بریم که اوضاع نابسامانی دارد. یک توضیح اینجا بدم، در کردستان عراق به خصوص در شهر سلیمانیه به خاطر غیاب امام جلال طالبانی رئیس جمهوری عراق، اختلافات در درون اتحادیه میهنی باعث به هم ریختگی وضع شده.
دو تن از برجسته‌ترین رهبران اتحادیه میهنی، آقای برهم صالح که قبلا در مقام نخست وزیر کردستان عراق بود، معاون رئیس جمهوری بود در بغداد و معاون دبیر کل هست، و همینطور کوثر رسول، معاون دیگر از قدیمی ها، از خانم جلال طالبانی خواستن اجازه بده کنگره حزب تشکیل بشه که رهبران جدید انتخاب بشن، و گفته حزب نباید قائم به فرد باشه، و همین مسئله باعث شد اونجا درگیری های زیاد بشه. گروه آقای نوشیروان مصطفی که جدا شد، اونها توانستن بخشی از اتحادیه رو با خودشون ببرن. در حال وضع نابسامانی است. نباید سرنوشت یک حزب، حزبی که مرد بزرگی چون طالبانی پایه‌گذاری کرده بود، در دست همسر او بیفته. بعضیا میگویند که دولت آقای مالکی بودجه ریاست جمهوری رو در اختیار بانو طالبانی قرار میده و به این ترتیب ایشون رو به سکوت واداشته، و همینطور عدم کشف حال آقای طالبانی، کسی او رو نمیبینه. حتی کاک مسعود بارزانی رئیس دولت خودمختار به آلمان رفت و از بام جلال خبر گیرد و گفته میشود به او اطمینان خاطر دادن، اما نتونست بام جلال رو ببینه. آن سوی عراق در استان الانبار نیروهای مالکی درگیر با داعش، درگیر با عشایر. حالا میگویند که یک آتش بسی بینشون دوباره برقرار شد. اسکای نیوز از منابع دولتی عراق نقل کرده که عملیات ارتش علیه گروه های تروریستی در استان الانبار تا عصر امروز پنجشنبه متوقف شده است. این منابع گفتند این تصمیم در راستای توافقات صورت گرفته میان رهبران سیاسی و امنیتی عراق و سران قبایل محلی در این استان اتخاذ شده است. سران قبایل و عشایر محلی با ارائه این پیشنهاد اعلام کردند که در مدت زمان تعیین شده سعی خواهند کرد با برگزاری مذاکراتی با رهبران گروه‌های تروریستی آنها را به متوقف کردن درگیری‌ها و تسلیم سلاح‌هایشان در قبال خودداری دولت در اعمال اقدامات قضایی ترغیب کنند. نیروهای امنیتی عراق پیشتر اعلام کرده بودند که ارتش این کشور به مدت 72 ساعت عملیات خود علیه تروریست‌ها در استان الانبار را متوقف می‌کند، که این مهلت عصر روز دوشنبه هفته جاری به پایان رسید. در لبنان ارتش اسرائیل به نیروهای خود در مرز لبنان دستور آماده باش کامل داده است. می‌دونیم که در روزهای اخیر هواپیمای اسرائیل به مناطقی در جنوب و شرق لبنان حمله کردند. دولت اسرائیل تمام اقدامات امنیتی برای رویارویی با عملیات انتقام جویانه حزب الله در پیش گرفته است. من جمله پروازهای 24 ساعته جنگنده‌هایش در مرز شمالی و مستقر کردن دو سیستم گنبد آهنی به منظور رهگیری موشک‌های کوتاه و میانبرد در مرز با لبنان. حزب الله لبنان در واکنش به حمله روز سه‌شنبه جنگنده‌های اسرائیلی به یکی از پایگاه‌های این حزب در مرز لبنان با سوریه اعلام کرد حمله اسرائیل را بی جواب نخواهد گذاشت. آخرین حمله اسرائیل به مواضع نظامی حزب الله لبنان در تابستان 2006 بود. یه جنگی بزرگ در پی داشت. آقای محمد جواد ظریف وزیر امور خارجه ایران در تهران با خالد بن محمد العتیه همتای قطری خود دیدار و گفتگو کرد. با آقای هوشیار زیباری وزیر خارجه عراق هم دیدار کرد. روابط دو جانبه و توافق بر سر تأسیس منطقه آزاد تجاری مشترک و همچنین بحران سوریه محور اصلی گفتگوهای دو طرف بوده است. میدونیم قطر بزرگترین پایگاه نظامی آمریکا در منطقه و یار غار اسرائیل است. اسرائیل حتی در قطر دفتر اطلاعاتی دارند و جمهوری اسلامی نیز همیشه آغوش به روی حاکمیت قطر گشوده است. ظریف درباره موضوع سوریه گفته امیدوار است گفتگوها برای رسیدن به درک درستی از دیدگاه‌های دو کشور ادامه یابد. یعنی قطر هم بپذیره که همه اونایی که در سوریه دارن می‌جنگن تروریستن و 140 هزار نفری که اسد کشته با کمک جمهوری ولایت فقیه اینا همه تروریست هستن. بله، گفته تنها راه حل در سوریه راه حل سیاسی است. آقای ظریف میگه، وزیر خارجه قطر هم همین رو میگه، اما میگه تنها مورد اختلاف با ایران بر سر سوریه است و تاکید میکنه که قطر
مخالفان در سوریه را شورشی نمی دانند، بلکه آنها را انقلابی می دانند. شگفت آور به گزارشی در این زمینه توجه فرمایید. محمد جواد ظریف وزیر امور خارجه ایران در کنفرانس خبری مشترک با خالد بن محمد العتیه همتای قطری خود در تهران با اشاره به بحران سوریه گفته است به رغم برخی اختلافات با مسئولان قطری اما در زمینه لزوم حل بحران در سوریه از طریق راه غیر نظامی با قطر اشتراک نظر داریم. به گزارش خبرگزاری های ایران آقای ظریف همچنین گفته است هر دو کشور بر این باورند که جنگ در سوریه نمیتواند ادامه داشته باشد. سرنوشت مردم سوریه را خودشان تعیین میکنند و دیگر اینکه ما باید به مردم سوریه کمک کنیم. این موارد باعث نزدیکی مواضع دو کشور به یکدیگر میشود. العتیه نیز نظر وزیر امور خارجه ایران را تایید کرده و گفته بحران سوریه باید از راه سیاسی حل شود. آقای العتیه در پاسخ به سوالی درباره حمایت‌های این کشور از مخالفان دولت سوریه گفته است این موضوع از موارد مورد اختلاف ما با ایران است. وزیر خارجه قطر تصریح کرده ما برخلاف برادران ایرانی مخالفان دولت سوریه را شورشی نمی‌دانیم. از نظر ما آنها انقلابیونی هستند که برای درخواست حقوق خود خارج شدند اما با گلوله روبرو شدند و ما آنها را مثل شما نمی‌بینیم. در بخش دیگری از این کنفرانس هم آقای ظریف گفته است ایران و قطر برای افزایش مبادلات تجاری مشترک منطقه آزاد ایجاد می کنند. محمد جواد ظریف تاکید کرده است که این توافق می تواند امکان مبادلات گسترده تر بخش خصوصی فعال در کشور دوست و همسایه را فراهم کند. او با مفید دانستن مباحث اقتصادی مطرح شده در گفتگوها افزوده است با نگاه عملگرایانه و معطوف به حصول نتیجه می توانیم در این زمینه دستاوردهای خوبی داشته باشیم. خبرگزاری دولتی قطر هم در این زمینه گزارش داد که العتیه در کنفرانس خبری بر اهمیت ادامه گفتگو و تبادل نظر قطر و ایران در مورد مسائل مورد اهتمام مشترک تاکید کرده است. وزیر امور خارجه قطر همچنین از توافق بر سر تشکیل کمیسیون مشترک میان دو کشور برای نزدیک کردن روابط در همه زمینه‌ها و ایجاد منطقه آزاد تجاری مشترک خبر داد. قطر یکی از کشورهای عربی خلیج فارس است که همواره روابط نزدیکی با ایران داشت. اما تغییرات در منطقه به ویژه بحران سوریه باعث شد روابط میان دو کشور با چالش همراه شود. در حالی که ایران هم پیمان نظام بشار اسد رئیس جمهوری سوریه است و از این نظام حمایت می‌کند، قطر هم پیمان و حامی مخالفان اوست. با تغییر حاکمیت در قطر در پی کنارگیری حمد بن خلیفه امیر این کشور و واگذاری قدرت به فرزندش تمیم بن حمد، تنش‌ها میان تهران و دوحه اندکی فروکش کرد. داستان جیش العدل و به گروگان گرفتن مرزبانان ایرانی رو در جریان هستید. خبری منتشر شده بود بسیار نگران کننده. مقامات امنیتی جمهوری اسلامی برادر آقای صدیق که یکی از فرماندهان جندالله بود و بعد به جیش العدل پیوست، او رو در رضاییه یا ارومیه به قتل رساندن و جیش العدل تهدید کرده که یک درجه دار جزء این 5 تن رو به قتل خواهد رساند. و همینجا من توضیح میدم که اگر جیش العدل دست به این اقدام بزنه، این اقدام یک جنایت مسلم هست و طبیعتاً جایگاه این مجموعه رو که میخواهند متفاوت با جندالله باشن به شدت ضربه خواهد زد. راه مبارزه با جمهوری اسلامی کشتن سرباز بیگناه نیست و در این حال این گروه باید حواسشون باشه. شعارهایی که دارن میدن هیچ ارتباطی با مردم بلوچستان نداره. شعارهایی میدن که ما داریم از گروه های تروریستی در پاکستان و جاهای دیگه میشنویم و اینا به نظر من بسیار لطمه میزنه و این گروه رو که مدعی است از حقوق اهل سنت داره دفاع میکنه برابر میگذاره با گروه های تروریستی که نمونه هاشو در پاکستان میبینیم، در عراق میبینیم و در جاهای مختلف. در این حال رسانه های جمهوری اسلامی از کشته شدن رئیس پلیس مبارزه با مواد مخدر در شهر ایران شهر خبر دادند. فرمانده نیروی انتظامی سیستان و بلوچستان در این خصوص اعلام کرده که سرهنگ نوربخش دهقانی در جریان درگیری با اشرار و قاچاقچیان مسلح
در نزدیکی روستای خیرآباد از توابع شهر شهرستان ایران شهر به قتل رسیده است. فرماندهی نیروی انتظامی سیستان و بلوچستان همچنین از کشته شدن دو تن از قاچاقچیان مسلح خبر داده است. خبرگزاری ایران نیز روز سه‌شنبه از کشته شدن 7 مأمور نیروی انتظامی و 4 تن از قاچاقچیان در شهرستان خرامه استان فارس خبر داده. در حال خبرهای نگران کننده است. در این حال بریم سراغ رئیس القضا صادق لاریجانی، داماد آیت الله بر خراسانی. بریم سراغش که ایشون با حرفاشون گهگاهی انسان رو به خنده میاندازن. فرمودن که روحانیون در ایران باید در مدیریت نظام شرکت کنن. تا حالا مگه شرکت نکرده بودن؟ و شرکتشون چه آبروریزی به بار آورده. در همه عرصه ها فاسدترین آنها بودند، هم از نظر اخلاقی، هم از نظر مالی اقتصادی، هم از نظر فکری. و بنابراین شرکتشون، حالا نمیدونم شرکت چجوری دیگه میخوان، رئیس قوه قضاییه یک روحانی است، رئیس جمهور کشور یک روحانی است، صاحب عمامه، رهبر جمهوری اسلامی یک روحانی است، چند وزیر روحانی داریم، وزیر اطلاعات و غیره، و خلاصه میخوام نمیدونم دیگه چی رو میخوان. روابط عمومی قوه قضاییه گفته که آقای صادق آملی لاریجانی، همونطور که گفتم داماد حضرت آیت الله وحید خراسانی و یار همدل نایب امام زمان، شأن و وظیفه روحانیت را شرکت در نظام و در فعلیت رساندن آنچه که نظام اسلامی نامیده می شود عنوان کرد. یادتون باشه آقای خمینی وقتی آقای خامنه ای رو به ریاست جمهوری انتخاب کردن گفت ایشون جاش در مسجده، چون آدم نداشتیم ایشون اومد. ابتدا هم اگر اینا قبول دارن آقای خمینی رهبر انقلاب بود، مخالف بود که روحانیون مسئولیت اجرایی به عهده بگیرن، چون همینجوری خوب میدونست خودشون رو آلوده میکنن، خبر داشت. صادق لاریجانی در بخش دیگری از سخنانش بیان که نامی از دولت روحانی و سیاست خارجی دولت 11 ببرد، گفت نگاه به بیرون موجب سستی و ضعف است و اتکای درونی می توانند اقتدار نظام را بالا ببرند. فکر کنید یه آخوند روزخان حوزوی بیاد راجع به سیاست خارجی نظر بده. و در بخش دیگری از سخنان خود از عده‌ای سخن به میان آورد که در دوره‌ای ارزش‌های انقلاب اسلامی را کمرنگ کردند. چه کسی بیشتر از برادران لاریجانی؟ به نظر می رسد منظور رئیس قوه قضاییه آقای اکبر هاشمی رفسنجانی و محمد خاتمی است که عملکرد دولت آنها همواره مورد انتقاد محافظه‌کاران تندرو و حامیان علی خامنه‌ای بوده است. صادق لاریجانی در دیدار با قضات و کارکنان دادگستری کرمانشاه از دولت قبل هم انتقاد کرد در خصوص بایگانی کردن لایحه پلیس قضایی و گفت راه اندازی پلیس قضایی یکی از نیازهای قوه قضاییه به شمار می رود. در ترکیه می دونید که صدها معترض خواستار استعفای آقای اردوغان شد. داستان اردوغان و تلفن با پسرش و 30 میلیون دلار رو بیار بیرون جنجالی ایجاد کرده و ما در این زمین یه گزارشی داریم از همکارمون مهستان بختیاری. توجه شما رو به این گزارش جلب میکنم و در این حال همه شما را به پروردگار بزرگ می سپارم. بدرود. فایل صوتی که در یکی دو روز گذشته در فضای مجازی در ترکیه منتشر شد تنها واکنش‌های مجازی رو به دنبال نداشت. در واقع پس از انتشار این فایل تجمعات پراکنده‌ای در چند شهر ترکیه از جمله استانبول، آنکارا و ازمیر برگزار شد و در مواردی معترضان خواستار استعفای آقای رجب طیب اردوغان از قدرت شدند. البته هرچند در ظاهر بهانه این اعتراضات انتشار این فایل و اعتراض به دولت بود، اما ما به خوبی میدونیم که دلایل پیشینی دیگه هم در این زمینه وجود داره، از جمله تصویب دو قانون جنجال برانگیز اخیر در ترکیه، یکی قانون محدودیت اینترنت و دیگری قانون نظارت دولت بر محاکم قضایی، که این دومی مشخصا حتی این اجازه رو به دولت میده که کارکنان پلیس و
قضات رو در صورت تخلف تحت پیگرد هم قرار بده. مشخصا هر دو این دو قانون هم به امضای آقای عبدالله گل رسید، چیزی که شاید معترضان انتظارش رو نداشتن و در این زمینه امیدشون تا حدود زیادی کمرنگ شد و همین کمرنگ شدن امیدشون شاید باعث شد تا یک جنبش اعتراضی مدنی و نمادینی رو به وجود بیارن، اون هم در این زمینه که از صفحه توییتر آقای عبدالله گل بازدید نکنن. در واقع در طی همین یک هفته که این جنبش نمادین رو به نمایش گذاشتن، صفحه توییتر آقای عبدالله گل بخش زیادی از بازدید کنندگان خودش رو از دست داد. به هر حال در کنار این گونه اعتراض‌های مدنی که در واقع در نوع خودش هم جالب بود، بخش بزرگ اعتراض‌ها و جدال بزرگ در میان احزاب مخالف دولت و اپوزیسیون دولت همچون ملی‌گراها، چپ‌ها و سکولارها بودند. مشخصاً ملی‌گراها رو به یاد داریم در جریان ارائه بسته دموکراسی از سوی دولت انتقادات زیادی رو به دولت مطرح می‌کردن که چرا حتی همون اندک حقوق رو به مردم کرد داده و حتی خواستار محاکمه آقای اردوغان بودن. در این زمینه هم این گونه احزاب به ویژه ملی‌گراها و سکولارها خواستار استعفای آقای اردوغان بودن و کنارگی اون از قدرت بودن. شاید به هر حال این گونه اعتراضاتی که این احزاب مطرح کردن در دیدگاه بسیار این تصور رو به وجود آورد که آقای اردوغان هم در این زمینه کوتاه بیاد، ولی دست کم تجربه تا به الان در این چند ماه به ما نشون داده که آقای اردوغان به واقع آدمی نیست و فردی نیست که به این سادگی در مقابل مخالفین خودش کوتاه بیاد. شاید تنها میشه گفت که سرنوشت نهایی این گونه جدال ها رو انتخابات محلی پیش رو رقم بزنن و اونجا در واقع فضایی بشه برای بحث‌کشی سیاسی میان اپوزیسیون دولت و خود دولت تا از این راه آور به نوعی شاید تنش چند ماهی که بر ساختار سیاسی ترکیه هم حاکم هست در نهایت برطرف بشه.